مسئله 279. توی این مسئله میگه که یک جعبه یک وسیله روی زمین هست و 4 نفر دارن به این وسیله از 4 طرف نیرو وارد میکنن. نیروها رو توی شکل میبینیم 70 35 80 و 90 پوند. توی قسمت آ یا الف مسئله میگه که برایند نیرو کوپل همه نیروها رو توی نقطه او پیدا بکنید توی این نقطه. و توی قسمت بی هم میگه که نقطه اثر این نیروها رو روی محور X و روی محور Y به دست بیارید. خب اول بریم قسمت الف رو حل کنیم. قسمت الف میگه برایند نیروها رو این سیستم کوب نیرو رو توی نقطه او پیدا بکنید. خب من برای نقطه او یک نیرو خواهم داشت و یه دونه گشتاور. خب یکی نیروها رو به نقطه او منتقل میکنم. یه نیروی 80 پوندی توی نقطه او هست، پس یه دونه 80 آی داریم توی نقطه او که خب گشتاوری به ما نخواهد داد چون از نقطه او میگذره. یه نیروی 90 پوندی اینجا داریم، پس که اگر منتقل بشه به نقطه او یه نیروی 90 پوندی در جهت آی خواهد داشت و یک گشتاوری هم به صورت ساعتگرد حول نقطه او ایجاد میکنه. علامت ساعتگرد رو مثبت در نظر میگیریم و علامت پاد ساعتگرد رو منفی. خب نیروی 90 پوندی به نقطه او که بیاد یک گشتاور 90 ضرب در 66 خواهد داشت، این 66 اینچ. دیگه چیه؟ نیروی 35 پوندی اینجا داریم که در جهت وای هست. اگر به نقطه او منتقل بشه یه نیروی 35 پوندی در جهت وای خواهیم داشت، پس یک 35 جی اینجا میگذارم و خب گشتاوری هم به ما خواهد داد به صورت پاد ساعتگرد، پس منهای 35 ضرب در بازوش هم 88 ضرب در 88 اینچ. خب یه نیروی 70 پوندی داریم. نیروی 70 پوندی چون کجه هست این رو تجزیهش میکنیم به افقی و عمودی که چون زاویهش 45 تفاوتی نمیکنه. این میشه 70 کوسینوس 45 و اینم میشه 70 سینوس 45. خب نیروی 70 کوسینوس 45 در جهت x هست، به نقطه او منتقلش میکنم، پس میشه به اضافه با 70 کوسینوس 45 آی و خب این 70 کوسینوس 45 یک گشتاور ساعتگرد حول نقطه او ایجاد میکنه، پس اینجا می نویسم به اضافه 70 کوسینوس 45 ضرب در بازوش هم همون 66 اینچ هست ضرب در 66 و یه دونه 70 سینوس 45 هم در جهت جی دارم، پس به اضافه 70 سینوس 45 در جهت جی که این هم گشتاوری به صورت پاد ساعتگرد ایجاد میکنه. منهای با 70 منهای 70 سینوس 45 ضرب در بازوش هم 88 اینچ هست این طول، پس ضرب در 88. خب این نیرو و گشتاورها رو من سادهش میکنم در مجموع F میشود چی؟ ما یه دونه 80 آی داریم، یه دونه 90 آی داریم و یه دونه 70 کوسینوس 45. اینها رو حساب کنم 80 به اضافه 90 به اضافه 70 ضرب در کوسینوس 45 میشود 219 ممیز 5 دهم آی و یه دونه 35 تایی داریم در جهت جی، یه دونه هم 70 ضرب در سینوس 45 داریم در جهت جی، پس در جهت جی هم می شود 84 و نیم جی. این مال نیرو. برای گشتاور چی؟ خب برای گشتاور 90 ضرب در 66 دارم منهای 35 ضرب در 88 به اضافه 70 ضرب در کوسینوس 45 درجه ضرب در 66 منهای 70 ضرب در سینوس 45 درجه ضرب در 88. مقدار M هم میشه بعد 1771 پوند اینچ. این هم مقدار گشتاور. خب این قسمت الف مسئله. الان توی قسمت الف رو که ما حل کردیم، الان ما
چی داریم در مجموع؟ در مجموع ما در قسمت الف یک نیروی 219 و نیمی در جهت آی داریم اینجا و یک نیروی 84 و نیمی در جهت جی داریم و یک گشتاور 1771 مثبت، یعنی یک گشتاوری به این شکل هم اینجا داریم 1771. خب این قسمت الف. قسمت ب میگه که همین سیستم کوپل نیرو رو با یک نیرو که روی محور X قرار داره جایگذاری بکنیم و بعدم با محور Y. خب اگر من میخوام این نیرویی که اینجا هست رو به این شکله، یعنی ما یک نیروی 219 تایی و یک نیروی 84 تایی داریم رو با یک نیروی 219 تایی با یک نیروی مشخص در جهت روی محور X ها برآیندش رو مشخص بکنیم، یک گشتاوری داریم. یعنی من اگر من بخوام روی محور X همچین گشتاوری رو ایجاد بکنم، این مؤلفه افقی عملا کاری انجام نمیده، چون حول نقطه او گشتاورش 0 میشه و روی محور X هم قرار داره. بایستی این نیرو رو، یعنی نیروی عمودی 84 و نیمی رو طوری جابجاش بکنم که بتونه این گشتاور رو برای من خنثی کنه یا ایجاد کنه. یعنی من این فاصله X رو اگر پیدا بکنم کفایت میکنه. خب می نویسم گشتاوری که داریم 1771 برابر با نیروی ما که در جهت J هست، در جهت J 84 و نیمه ضرب در طول X. اینجوری میتونم مقدار X رو پیدا بکنم. مقدار X میشود 1771 تقسیم بر 84 و نیم. X میشود 20 ممیز تقریبا 21، اینجوری بگیم X میشه تقریبا 21 اینچ. و اگر که حالا همین نیرو رو من بخوام روی محور Y ببرم، یعنی این مؤلفه ها رو داریم روی محور Y محل اثرش رو پیدا کنم، خب این نیرو خنثی میشه و نیروی افقی بایستی جای قرار بگیره که بتونه گشتاور 1771 رو ایجاد کنه. پس می نویسم 1771 مساویه با نیروی X ما، نیروی آی ما 219 و نیم ضرب در Y، این مقداری که اینجا قرار داره. پس مقدار Y می شود 1771 تقسیم بر 219 ممیز 5 دهم. مقدار Y می شود 8 ممیز 0.7 صدم اینچ. پس میتونیم بگیم این نیروی افقی رو اگر توی نقطه 8.07 صدم اینچی قرار بدیم یا نیروی عمودی رو توی نقطه 21 اینچی قرار بدیم، از لحاظ سیستمی تفاوتی با سیستم حاضر نمی‌کنه و همون گشتاور رو برای ما ایجاد می‌کنه.